بچه ها امروز اومدیم برای پارت سوم ای فوتبال. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره، حتما بریم برای بازی. حالا اینجا قطع میکنم تا بریم قشنگ. بچه ها اومدیم برای ادامهش بریم. حالا بریم ببینیم چیکار میتونیم کنیم دیگه. خب الان باید حساب کنه بای که من اینو دانلودش کنم. الان جدی دانلود بشه. یه دقیقه. حالا 10 9 8 7 6 من 4 3 2 1 خیلی سریع شمردم. بیا دیگه. بچه بریم. حالا این هم که چیز هم دیگه میدونیم. حالا این هم که چیزایی که پیدا کردن یکی اینه، یکی اینه، یکی اینه، یکی اینه، یکی اینه. همه باز که جدید اومده. رونالدو اگر ویدیومو قبلا ندیدین بریم ببینین. رونالدو من گرفتم. اینطوری شده. اینطوری هست که اینو با رونالدو بزنیم. خب از نظرتون چی میگه؟ 3 2 1 بزنیم ببینیم. نمیدونم بابا، اصلا خوب نیست ولی هنوز هم نگفته اشتباه. خب بچه ها یعنی الان چیزی میتونم بخرم. پک درست جدید اومده. پک جدید اومده. این بازیکنان دورتموند ببینیم چه پک‌های جدید اومده. محمد صلاح و فندک اومده. ببتو اومده. ببتو این پک هم 100 تایی اینجا یه پک چیزی داشته شد. اینا هم دیگه از قبلا دیدم دیگه باید هشتم. واو حالا بریم اینم ببینیم چی درمونده. حالا بریم این پنالتی هم باید بزنیم.
فقط هم دیدی است. خب الان از این شلو آتش کنم بریم حالا بیرون. حالا بریم بالا چیزای جدید اومد بریم آوازم این همون بشه مثلا دکتر نمیدونم به ضعیف ترین تیم خوردیم. از نظر تیم بزنم خود Let's go. نمیاد تله حالا قرچی شده باشه بچه ها از نظرتون که کامنت رو بنویسین من از نظرتون بعدی بهتون میگم. اولین گل ایزی حالا یک بنابراین چه تکیدی خواستم پاس بدم به عقب سریع بیاد یه شوت کنم به دروازه شوت میکنم حالا ما هم هستیم حالا مسی میره مسی let's go گل دوم به سبد رسوندیم کم شانسی صافم رفت تو دست یعنی چی دوباره حالا مسی وای حالا یانزیمر شده طوفان شده حالا برو تو پاش باید پسر خدا بدن هازارد حالا اینجا فرناندز خب دوباره یانزیمر خب با دست میندازه خوشگل دنبال ما رو میگیریم نظرت از همینجا شوتش کنم چه گلی چه سوپر گلی زدم چه گلی اصلا شد بابا دوباره ببینیم اینطوریه
پاس از 1 2 3 4 5 از 20 متری شوت زد. گل. حالا برو پسر. دوباره خودش وای واقعا دیدین به کجا خورد. حالا یه گل دیگه دوباره شبیه همونا رو میشه. ها ما شوت کردیم یا نه؟ بهتری شوت کردیم. عجیب غریب شد. چه پاسی بابا، چرا افسردنش؟ ببینین آخه اصلا داورش خیلی بدبینه. نصف دستش تو آفساید نبود دیگه، نباید آفساید میشد، باید کل آدم تو آفساید بشه. بابا بزگان دیگه. حالا اوک. به نازم دیریپ دو طرفه. حالا یه اینطوری و یه گل لدیدن. حالا آرام بکنیم بازه گل چارم. شروع سریع یه اینجا یه گل تمام بابا بغل میکنم هم دیگر رو در آغوش دیگه پرسیدم محمد صلاح نظرتون مثلا اینجوری امتحانی شوت کنیم خراب شد شوتم خیلی بد بود اصلا. یعنی چی؟ Let's go baby. حالا بریم چه سانت کردنش. نشد جنان کنم باید همون صاف یه کتا خیلی خفن میگرفت میرفت. خیلی به من کمک میکنه که براتون چیزهای بیشتر براتون بذارم. خیلی من براتون حال بده خودتون ولی دوستان دیگه از شما هیچی کم نمیشه. خیلی به من یه چی گل تمام بابا گل دیگه اسمه خیلی زور بزنیم. زور هم چیز بدی احیانا بچه ها. بده حالا از پشت یه تک میزنم بنازم کارت زن چرا آخه من کاری نکردم فقط پای مرده رو زدم چیزی زیادی نبود. سایدشو بکش که نکند خودش رو تعویز ساله هیچ کنم از تیمه نکردم. مثلا تعویز نمی کنم. حالا بریم بچه ها بریم. برو دیگه داشت برو نمیرسی چرا بهش تو چقدر کنده. وای خیلی بد بود.
حالا نمیشه از این شوتش کرد. باید یه پست ایدن هازارد هتریکشو بنازم. هتریکش چقدر خوشگل بود. 7-0. میدونین چقدر خوبه. اصلا دروازه‌بان شوتو ندید اصلا بزنم. بینیتون این خودش یه تک به دروازه‌بان بوده. چیته بچه ها در از نصف آدم که آفساید باشه نصفشون توی آفساید نمیشه. آفساید نمیشه دیگه. آبانتاج میشه. اصلا نمیدونم چیه. آبانتاج. بچه از نظرتون از همینجا یه شوت کنم. سیف کنم. خب حالا بریم اینجا ببریم که روی نقطه اینجا ایدن چقدر زندگی خوب بازی میکنه. 3 گل و فکر کنم یه پاس گل هم داره. ببینیم چی کار میکنیم به خفن. برو ایدن هازارد بنازم. حالا برای مسی سرش زد. نمیدونم زهره. آره زهرشو اسم. برو پسر بگیر بریم. اینجا میکشه. وای نمیشد خود بازیکن شوت کنه بره تو دروازه. حالا چه دیدی ولی چه پاس بدی. خب حالا انزو فرناندز شنگ خود گرفته دروازه. الان توش میرسه سمت همین برای که تورنیر هست. یادم نمیشه گل زدن. گل هشتم اصلا میگم حالا اون واسه یه چیزی هست کنه به گل بزنم. ادم هم گل تو گل مسی کی زدن باش. نمی کردم با مسی 4 تا بزنم. اصلا فکر میکردم فقط 2 تا زدم. تازه یاد آقا 9 تا رو بزنیم داشت. الان آفساید دیدین گفتم آفساید شد. خجالت بکش جنان خصوصی. گول چه گولی سنیم چطوری گول زد. بچه میتونیم 10 تا رو بزنیم و اگر بتونیم بگیریم و تو این چند دقیقه مونده. چند دقیقه 1 دقیقه. فقط برو پسر برو گل 10 بنازم. توی آخرین دقیقه ها گل زدم. 10 گل. اول فکر کنم هفته گل زده بودم دیگه نمیتونم
گل بزنه به 7 دقیقه 3 تا گل بزنم 10-0 سال نباخته بودی از هیچ کسی میلان خوشگل نمیخوریم 25 تا شوت زدم ببین چه خبره 25 تا شوت 18 تا توی چارچوب بود 10 تاش که گل شد 5 تا آفسایده گل نمیدونم چیه 4 تا هم آفساید شد 3 تا هم کورنر داشتم خطا شد چطوری حالا 40 تا ما پاس دادیم 46 تا اونا 28 تا ما پاس درست دادیم از 40 تا 28 تا پاس درست دادیم اونا از 46 تا 36 تا پاس درست دادیم هیچی پرسه نمیم که نمیدم مساوی 21 تک رفتن توشون نه تک یعنی میشه دور بگی یا همون تک ایرانی سیو 9 تا کردن 9 تا سیو در وجودشون نمیدونم کردن چی بود خیلی میدیدم نگو این آخرشه وای تو چقدر مخی اون ته گذاشته Blast it up, ain't no turning back. So long. I got this love to give you one and boy you want چیه داره یعنی چی داره انگار باید با تیم برزیل باید کنی خب هیچ خب روز خوبی داشتش خب این چیه یعنی چی مگه داریم خب ببینیم رومو بگیرم اینا چی میشه دیگه حالا دیوالش خیلی خوبه حالا باشه بعدم بازی میکنمش برای فردا میزنمش این هم از این معلومه من دیگه چه تیمی رو میگیرم دیگه رای است بارسا رو من میگیرم بنا کن یعنی شما نمیزنه چقدر بازیکن از تیم اومده 1 2 3 4 5 چه تعویضی ها چی 6 تا بازیکن تعویضی است 6 تا بازیکن از تیم ما اومده ببینیم اینجا چیزی نداریم ما بیاریم این دیگه که اومده ژائو کانسلو که اومده خب بچه بریم نه بریم دیگه چی باید همینجا بازی تمام میشه خب اینجا بیاین بیرون خب بریم دیگه کاری نمونده خب بچه یه ویدیو خیلی خوبم دیدین 10-0 میلانو بردن زدم جرشون دادم خیلی خوش گذشت با شما لایک و سابسکرایبتونم یادتون نره و خداحافظ